اساساً مهم نیست که چه علتی اقتصادی، سیاسی، فرهنگی، چه علتی بخواد در یک جامعه اعتراض رو به وجود بیاره. حتی نیروهای خارجی، مثلا بگیم مثلا در رابطه با ایران، مثلا آمریکا و اسرائیل بخوان مثلا بیان نفوذ بکنن و این به اصطلاح برای سرنگونی رژیم، برای جایگزینی یک سیستم ارزشی با سیستم ارزشی دیگه، مثلا بیان یک کسی مثل رضا پهلوی رو حمایت بکنن که بخواد بیاد مثلا به قدرت برسه، چون که گماشته اونهاست. اساسا مهم نیست حالا اعتراضات نمیدونم بازاریان باشه، هر چی میخواد باشه، این که نوجوانان و جوانان در تمامی این پروسه ها قربانی میشوند و کشته میشوند و اعدام میشوند و تیر میخورند و نمیدونم ناقص میشن، این نشون دهنده اینه که هر نیرویی میخواد از این نوجوانان و جوانان استفاده بکنه. و به نظر من هر حکومتی که بخواد واقعا مسئولانه در قبال نوجوانان و جوانان خودش قرار بگیره، باید همیشه این تشخیص و این تمایز رو در نظر بگیره که نوجوانان و جوانان زنده هستند. اینها در هیچ تمرکز باوری و اعتقادی قرار ندارند. اینها در فردیت خودشون، در اون حیات وجودیشون این گونه عمل میکنن، در محرکه ها و جواب ها عمل میکنن و این وظیفه حاکمین و حکومت هاست که بفهمن و درک بکنن که همین نوجوانان و جوانان اینها همه آینده همون کشور و اون ملت هستن، آینده اون وطن هستن و نباید اینها را به این شکل سرکوب کرد و کشت، بلکه باید فرصت وجودی بهشون داد تا بتونن اون انرژی خودشون رو نشون بدن و بروز بکنن و باید زمینه رو براشون فراهم کرد که اینها در آلت دست همچی گروه های خارجی یا بیگانه قرار نگیرن، بلکه در درون بشه به یک شکلی این تجربه رو درشون به وجود آورد که اینها بدونن که زنده هستند. مهم نیست نوجوانان و جوانان ایران باشن یا کشورهای دیگه باشن، این نوجوانان و جوانان بنا به غرایز ذاتی حیاتیشون همیشه انرژی بسیار زیادی دارن که این انرژی باید همواره رها و آزاد بشه. حالا اگر که جنبش‌های سیاسی نباشن، اگر که نمیدونم تظاهرات خیابانی نباشه، بهانه‌های اقتصادی نباشه، بهانه‌های فرهنگی و سیاسی نباشه، اینها حتی در موسیقی، در اون تشکیلاتی که خودشون دور هم جمع میشن، در موسیقی‌های سخت راکن رول، نمیدونم در عملیات ورزشی، در نمیدونم مسابقات ورزشی، در بسیاری شرایط دیگه، اینها این انرژی رو رها میکنن و اینها تا زمانی که به اون سنی نرسن که وارد قالب‌های فرهنگی و اجتماعی بشن و به اصطلاح به اسب‌های رام و یا همان گوسفندان تبدیل بشوند، تا اون زمان اینها همیشه حالت سرکشی رو دارند و هر جامعه اروپا، آمریکا، هر جا، چین، روسیه، شوروی، هر چی که میخواد باشه، هر جامعه میخواد این نیروی نوجوانان و جوانان رو کنترل بکنه و در نهایت به نفع خودش استفاده بکنه. حتی مذاهب مسیحی برای کنترل این نوجوانان و جوانان مثلا آهنگای مذهبیشون رو با حالت راکن رول براشون ارائه میدن و سعی میکنن اینا رو به این شکل جذب بکنن و ازشون استفاده بکنن. در نهایت این یه نوع قربانی شدنه، این که ما این بنیان زنده و حیاتی نوجوانان و جوانان رو میکشیم، در یک پروسه میکشیم تا اینکه بتونیم اونها رو به گوسفندان رامی تبدیل بکنیم که در خدمت اون جامعه، اون فرهنگ، اون اقتصاد و اون نیروی سیاسی حاکم قرار بگیرند. غریزه حیاتی در نوجوانان و جوانان و در این خصوص ایرانی به این شکل هستش که اینها هنوز در
باورهای اجتماعی، سیاسی و فرهنگی جامعه به اون جایگاه‌هایی که باید قرار بگیرن قرار نگرفتند. اینها هنوز در قالب‌های فرهنگی، قالب‌های اجتماعی، سیاسی جای نگرفتند و به قول معروف هنوز از اسبای سرکشی هستند که رام نشدند. آن چیزی که اتفاق میفته و اینکه چرا اینها در شورش‌های خیابانی شرکت میکنند و چرا مثلا به آتش میکشند و یا خراب میکنند، این همه به این برمیگرده که انرژی نهفته در این نوجوانان و جوانان صرف نظر از اینکه چه باوری و چه اعتقادی میخواد از وجود حیاتی اینا استفاده بکنه و میخواد بر اون ذات انرژی حیاتی اینا سوار بشه، اینکه بتونه خودش به هدف خودش برسه، در اینه که در این ذات حیاتی هیچ گونه اتصال فکری وجود نداره، هیچ گونه اتصال باوری وجود نداره. همه چیز در لحظه های اتفاقه و لحظه های اتفاق اینطور به نظر میاد که یه حالت شورش و هرج و مرج داره. در واقع اینطور نیست. در واقع اون کیفیت وجودی حیات در این اتفاقاته، اون کیفیت ذاتی زنده بودن در این منقطع بودن و عدم اتصاله که اینطور به نظر میاد که مثلا این اسب سرکش مثلا در هر لحظه به یک طرفی حرکت میکنه، به یک طرفی لگد میزنه، به یک طرفی جهت پیدا میکنه و اینطور نیست که مثل یه اسب رامی باشه که یه افسار به دهنش باشه و بخوایم مثلا یه مسیر مشخصی رو حرکت بکنی و به این شکل یک اتصالی در اون مسیر، در اون حرکت به وجود بیاد که نشون میده که یک هدف مشخصی است و یک مسیر مشخصی است. چنین چیزی در نوجوانان و جوانان نمیتونه خودش رو به این شکل نشون بده. یکی دیگر از علتهایی که نوجوانان و جوانان در شورش‌های خیابانی شرکت کرده و فعال هستند و عملاً کشته میشوند، حالا چه در شکل اون نمیدونم سازمان‌های سیاسی که اینها رو ترغیب میکنن به شورش کردن، یا اینکه مثلا کسانی که ادعا میکنن که مثلا اگر به حکومت برسن نمیدونم برای این نوجوانان زندگی بهتری درست میکنن، اینها همه به این برمیگرده که این نوجوانان و جوانان هیچ فاصله‌ای به مانند افراد مسن‌تر که در قالب‌های اجتماعی جای گرفتن و به اصطلاح مومیایی شدن و به اصطلاح به اسب رام تبدیل شدن یا به اصطلاح گوسفند شدن، اینها گوسفند نیستن، اینها اسب‌های وحشی هستند. به این شکل که هیچ فاصله‌ای اینها در ذات حیاتیشون با مرگ نمیتونن تعریف بکنن و به وجود بیارن. به خاطر همینه که نوجوانان و جوانان خیلی راحت کشته میشن و جلوی گلوله میرن و فریاد میزنن و سرکش هستن و به خاطر اینه که اینها در ذات حیات هیچ فاصله‌ای بین مرگ و زندگی نیست. این فاصله‌ای که بین مرگ و زندگی به وجود میاد در باورها و اعتقادهای به وجود میاد که میخواد به خودش تداوم بده. چنین تداومی در نوجوانان و جوانان وجود نداره. به خاطر همین هم هست که اینا خیلی راحت در حیطه فرهنگ، در حیطه اجتماع قربانی میشن، کشته میشن و هر کسی از نیروی اینا میخواد استفاده کنه. حتی در جنگ ها هم شما اگه نگاه بکنید مثلا همه 18 19 20 21 هستن، چرا که این جوانان و این نوجوانان مرگ رو به اون شکلی که بقیه افراد مسن‌تر میتونن تعریف بکنن، اینها نمیتونن تعریف کنن و درک بکنن و استنباط بکنن. به خاطر همین هم هست که هیچ فاصله بین مرگ و زندگی برای اینها وجود نداره و اینها به راحتی در شورش‌های خیابانی کشته میشن و قربانی میگردن. یکی دیگر از خصایص جنبش‌های شورشی این نوجوانان و جوانان اینه که اینها
هیچ گونه تمرکزی ندارن، هیچ گونه مرکزیتی براشون احتیاج نیست که بخوان تو خیابون بیان و شورش کنن و به اصطلاح اون هرج و مرج رو به وجود بیارن و اینکه کشته بشن. چون که اینها به دنبال مرکزیتی نیستن، عملاً از اون سلطه باورها و فکرهایی که همیشه به دنبال مرکزیت سازی و به اصطلاح اون هدف سازی و اون انسجام و اون تشکیلات سازی هستند، این نوجوانان در آن حیطه قرار نمیگیرند. به خاطر همین هم است که همیشه به عنوان نیروهای موقتی و زودگذر از اونها توسط احزاب و سازمانهای عقیدتی و اون نیروهایی که میخوان به قدرت برسن استفاده میشه. یکی مثل رضا پهلوی میتونه راحت اینا رو فریب بده، یکی مثل ترامپ میتونه راحت اینا رو فریب بده. این نیست که اونها اینها رو فریب میدن، بلکه اینها سوار میشن. سازمانهای سیاسی، سازمانهای عقیدتی، نیروهای مخالف، حالا هر کسی که میخواد باشه، سلطنت طلب، آمریکایی، صهیونیستی، اینها بر نیروی ذاتی عدم تمرکز نوجوانان و جوانان سوار میشن و این سوار شدن بر ذات سرکش این نوجوانان هست که اونها رو ترغیب میکنه که از با استفاده از این نوجوانان بتونن به اهداف خودشون برسن. نوجوان در واقع در این شورش و در این هرج و مرج که میتونه به اون بنیان ذاتی حیاتی و زنده بودنش برسه، حتی اگر این نیروهای سیاسی وجود نداشته باشن، این سازمان‌ها و تشکیلات‌های دیگه وجود نداشته باشن، این نوجوانان به اشکال گوناگون دیگر این انرژی رو در درون خودشون رها خواهند کرد. نوجوانان و جوانان ایرانی همیشه قربانی و فدا شده باورها و اعتقاداتی هستند که به قوه قهریه متوسل میشن تا اینکه بتونن یک حاکمیت رو جایگزین حاکمیت دیگری بکنند. اینکه چرا نوجوانان و جوانان همواره قربانی میشوند برمیگرده به ماهیت حیاتی و غریزی وجودی این نوجوانان 14-15 ساله تا جوانان 25 26 27 ساله که مملو از انرژی حیات هستند و در طبیعت حیات، در اصالت اتفاقات حیاتی بدون هیچ گونه اتصالی در اینکه بخواهند یک جریان باوری رو به وجود بیارن، همواره به حالت یک هرج و مرجی هستند که این هرج و مرج به مانند اسب‌های وحشی هنوز رام نشدند، هنوز در باورهای اجتماعی، فرهنگی و سیاسی جامعه رام نشدند و حل نشدند و به اصطلاح مطیع نگشتند. همچنان اسب‌های وحشی هستند که هر باوری و هر اعتقادی به دنبال رام کردن اینهاست و میخواد از انرژی وجودی اینها استفاده بکنه در اون عمل قهرآمیز که بتونه خودش رو جایگزین قدرت دیگری بکنه. به خاطر همینه که در طی تمامی تاریخ، بخوایم برگردیم در طی تاریخ این 47-8 سال، اینا همیشه قربانی بوده و قربانی شدن، چه توسط گروه‌های سیاسی مختلف در اوایل انقلاب و چه همکنون توسط سلطنت طلبانی که از اونها استفاده می‌کنند که فقط و فقط خودشون به قدرت برسن.